به کانال آشپزی با شیدا خوش اومدید. اگه از بو و طعم میگو بدتون میاد بهتون پیشنهاد میدم یه بار میگو رو اینجوری درست کنید. مطمئنم خیلی خوشتون میاد و عاشقش میشید. این غذا 2 پیازه میگو هستش که یه غذای جنوبی هست و خیلی لذیذ و جذابه. بریم که با هم درستش کنیم. سلام، امیدوارم که حالتون خوب باشه. امروز میخوام ببرمتون جنوب و با هم دیگه 2 پیازه میگو درست کنیم. البته با احترام به تمام جنوبیای عزیز که این غذا رو مطمئنم خیلی خوشمزه تر و بهتر درست میکنن، ولی این روش من هستش و خیلی خوشمزه است. بریم که با هم درستش کنیم. مواد لازم این غذا خیلی کم هستش، همونطور که پختش خیلی راحته مواد لازمش هم کم. میگو داریم، پیاز داغ فراوون، ادویه‌جات که حالا تو کپشن براتون می‌نویسم، زعفرون و سیب زمینی. بعضیا توش رب میریزن ولی من توش رب نمیریزم. حالا بریم که با هم مراحل پختشو داشته باشیم. تو مرحله اول من یک مقدار روغن و کره رو داخل مایتابه ریختم که درمون آب بشه و یکم روغنمون داغ بشه. حالا پیاز داغ یعنی پیازمون رو می‌ریزیم داخل روغن و باید بذاریم حسابی نرم بشه، تفت بخوره و یه حالت کاراملی بشه. یک مقدار بهش نمک هم اضافه می‌کنم. یه نکته دیگه که واسه میگوها بهتون بگم این که من هر جا رسیپی حالا اصلش رو دیدم و جنوبی‌ها درست کرده بودن میگو رو مزه‌دار نکرده بودن، اما چون من خودم یعنی دوست ندارم همینجوری میگو رو استفاده کنم، حالا بعضی دوست دارن، خواستم برای اونایی که دوست ندارن بوی یعنی اصلا هیچ بوی دیگه نده میگو، این روشی که من میگم اینو مزه‌دار کنن. من از شب قبل با پیاز رنده شده، سیر رنده شده، نمک، فلفل، پودر سیر، یه مقدار زعفرون اینو مزه دارش کردم و یه روز بمونه کاملا بوی خوبی میگیره و خوشمزه است. یعنی این دیگه اصلا نیازی به ادویه هم نداره بخوای تفتش بدیم. تا پیازمون داره سرخ میشه سیب زمینی هم توی یه ظرف دیگه سرخش میکنیم. مقدار بهش نمک زدم و زردچوبه. چون این غذا خیلی سریع حاضر میشه و با پلو سرو میشه، برنجتون رو قبلا دم بذارید که فکر میکنم اون کلا 10 دقیقه طول بکشه پختش. من برنج رو قبلا دم گذاشتم. خب سیب زمینیمون سرخ شد، از روغن جداش میکنیم کاملا، یه مقدار روغنش بره، بعد میزیم داخل سالاد. پیازمون که به این مرحله رسید یه مقدار بهش زردچوبه میزنم، خیلی کم چون بعد دوباره میخوام بزنم. یک مقدار با پیاز تفتش میدم. خب تا جایی که میشد میگوها رو از اون موادی که از دیشب مزه‌دار کرده بودم جدا کردم. حالا میرم داخل پیازمون، فلافلی هم میکنم، یه مقدار تفتش میدم که اگه یعنی تا میگوهامون یه مقدار جمع میشه. فقط یه نکته مهمی داره که زیر شعله گاز باید زیاد باشه تا میگوتون آب نندازه و سفت نشه. یه مقدار که به این حالت جمع شد حالا ادویه رو بهش اضافه میکنم. غذای جنوبی هم که میدونید به ادویه هاشه. حالا شما میتونید بسته به سلیقتون ادویه‌اش رو کم یا زیاد کنید. که همه رو تو کپشن براتون می‌نویسم. یه مقدار تفتش میدم. حدوداً 3 دقیقه فکر می‌کنم کافیه، چون خیلی بمونه حالت سفت میشه. 3-4 دقیقه تفتش بدیم با حرارت زیاد. بسته این مرحله یه مقدار بهش زعفرون هم اضافه میکنم و دوباره تو همون حرارت زیاد تفتش میدم تا تایم 3-4 دقیقهش پخته بشه. شما سیب زمینی‌هایی که سرخ کردم و میتونید توی این مرحله بهش اضافه کنید، ولی من حالا دوست ندارم سیب زمینی حالت آبکی بگیره، اون تردیشو دوست دارم حفظ کنه، کنارش سروش میکنم. یه چیز دیگه که بعضی جاها بهش گوجه یا رب گوجه هم اضافه کردم، به نظر من طعمش رو تحت تاثیر قرار میده، اینجوری خوشمزه تره. 2 پیازه میگوی ما حاضره. حالا بریم که بکشیمش داخل ظرف. برنجمون حالت قالبی در آوردم، اینو ازش برمی‌داریم به این حالت و 2 پیازه میگون رو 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 2
حالت. سیب زمینیشم بهتون گفتم هم میتونید داخلش بریزید هم مثل من به کنارش بریزید. اینم از نتیجه نهایی 2 پیازه میگو. امیدوارم که دوست داشته باشید، درستش کنید و لذتش رو ببرید و مطمئن باشید که خیلی خوشمزه است.